با عرض سلام و وقت بخیر خدمت شما دوستان عزیز، خدمت شما هستم مستری همشای Next.js. در این قسمت در واقع می‌پردازیم به متد get API، یعنی بیشتر متد get در Next.js. برای این کار در واقع من اومدم یک فولدری درست کردم به اسم دیتا، یک پوشه داخل درست کردم به اسم کامنت. داخل این کامنت در واقع 3 نوع دیتای من هستش که میخوام اونا رو گت بکنم، که من گفتم مثلا این تکست من باشه first comment, second و third comment. شما میتونید همین رو ایجاد بکنید. داخل پوشه پیجز ما نیاز هستش داخل فولدر API من یه پوشه به نام کامنت درست میکنم، یک ایندکس براش می‌نویسم. داخل من ایندکس من نیاز هستش export، اینا درست بنویسم export default function handler request که مخففه request هست و rest هم مخففه response. بیا برای من rest status رو بگیر. اگر 200 بود شما بیا این به صورت جیسون برای من بفرستش. چی رو برای من بفرست؟ کامنت، که به صورت اتوماتیک برای من ایمپورتش کرد. خب نیاز هست داخل بیرون پوشه API من یک فولدری درست بکنم که به اسم کامنت. دقت بکنین حتما من میخوام بیرون API بیرون فولدر API این پوشه رو درست بکنم. کامنت حالا اشکال نداره هم نام هست، ولی خب این کارمون درست نیست که چون که میخوایم این اسم با این اسم باید تفاوت حتما داشته باشه، ولی خب برای پروژه کوچک اشکال نداره. دیکلریشن یک فانکشنی ما میخوایم به اسم مثلا بگیم مثلا comments page folder. این نیاز نداریم فعلا. من سریع بیام اینو اکسپورت بکنم که بعدا به مشکل بر نخوریم. default comments page. خب داخل این نیاز هست یک ریترنی داشته باشیم. خب قبل از اینکه این ریترن رو انجام بدیم بیایم یک کانستی تعریف کنیم برای یوز استیتمون. comments set comments خب برابر هستش با use state، فاصله بگیره که واسه خطای دید شما نشه. و دقت بکنیم ما به صورت آرایی میخوایم بگیریم، چون که داخل کامنت ما این اطلاعات رو داخل یک براکت گذاشتیم، پس حتما باید به صورت آرایی اینو بگیریم. میام می‌نویسم کانست، در واقع میخوایم متد فچش رو بنویسیم. فچ کامنت پیج برامره یک سینگولیتی براش بذاریم. خب شما داخل بیا کانست رسپانس من رو برابر یک اویتی قرار بیاد اویت بکنه. فچ من اینا رو چون که دارم عجله‌ای می نویسم میخوام در واقع مشکلی پیش نیاد. بگم برو داخل پوشه API ما قبلا یک URL بنویسیم، ولی خب چون که ما داخل پوشه همون هستش دیگه نیازی به URL نیستش. کامنت. خب این کانست دیتا شما هم باید اول اویت بشید و بعد به فرمت جیسون کانورت بشید. من این میام در واقع در نهایت باید این دیتا هامون رو ست بکنیم داخل
این یوز استیت یا آره خالی یوز استیت ما. خب حالا که اینا رو انجام دادیم من میام داخل این ریترنمون یک باتن تعریف میکنم. برای باتن می‌نویسم یک دکمه مثلا میگیم load comment. این باتن من یک آن کلیک میگیره که اسم این فانکشنی هستش که من این بالا تعریف کردم، کپی میکنم و در ادامه میگم وقتی که این باتن روش کلیک شد شما بیا برای من مپ انجام بده. comments dot map بکن برای من. مثلا شما بیا کامنت رو باز هم اشتباه نوشتم، کامنت. خب میگم شما این برای من ریترن بکن چی رو، یک تگ دیو رو. هر تگ دیو من نیاز هستش که یک کی داشته باشه. کامنت دات آیدی، چون که در واقع درست ننوشته بودم. حالا بیا برای من کامنت دات آیدی رو بنویس با کامنت دات تکست من اینجا برای من بنویس. حالا بریم داخل مرورگرمون. من اسم پوشه رو کامنتس نوشتم، کامنتس. من یک لود کامنت رو بزنم ببینید دیگه دیتا رو برای ما آورده. فرست کامنت، سکند کامنت و ثرد کامنت. خب همونطور که در واقع اینجا دیدیم با هم دیگه اومدم اون متد گتی رو که براش نوشته بودم داخل پوشه API من داخل کامنتس فایل ایندکس اینجا نوشته بودم، تونستم داخل بیرون فولدر API من اونو گت بکنم. خیلی ممنون که با این نمایش من همراه بودی. لایک و سابسکرایب لطفا فراموش نشه.